به شعبه وزارت کارهای داخله در ناحیه خوولینگ عریضه مرد 52 ساله ساکن ناحیه مذکور وارد گردیده است که اولهای ماه می سال 2023 تخمینا ساعت 11:00 شخصان نامعلوم با رای پنهانی از نزد زمین‌های نزد اولگیش یک سر چارهای میده شاخدار را دزدیده از جای حادثه غیب زدند. ضرری رسانیده شده 2500 سامانی را تشکیل می‌دهد. هنگام گذراندن چاره‌بینی اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا معین کرده شد که این جنایت مذکور را مرد 52 ساله ساکن همین ناحیه صادر نموده است. این چنین به شعبه وزارت کارهای داخله 2 در ناحیه سینا با عریضه مرد 33 ساله ساکن ناحیه رودکی مراجعت نموده است که ماه آگوست سال 2022 شخصان نامعلوم با رای پنهانی از نزد درآمدگاه بنای استقامتیش واقع در کوچه نصرت الله مقسوم یک عدد کمپرسور را دزدیده از جای حادثه غیب زدند. ضرر رسانیده شده 2500 سامانی را تشکیل می‌دهد. هنگام گذراندن چاره‌بینی اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا مرد 30 ساله ساکن ناحیه فیض‌آباد که پیش با ماده 244 کودکس جنایی جمهوری تاجیکستان سود شده است با گمان دزدی دستگیر کرده شد. همین طریق ضمن برگزار نمودن چاره‌بینی اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا زن 40 ساله ساکن شهر بوستان با گمان صادر نمودن جنایت دزدی دستگیر گردید. نام برده 4 ماه سال 2023 تخمینا ساعت 00:30 با رای پنهانی از خانه استقامتی مرد 38 ساله ساکن شهر خوجند دو عدد تلفن موبیلی تمغه سامسونگ T22 و سامسونگ F13 را که ارزششان 10,000 سامانی را تشکیل می‌دهد دزدیده از جای حادثه غیب زده است. اوید به این حادثه پرونده جنایتی با ماده 244 قسم 2 کودکس جنایی جمهوری تاجیکستان آغاز کرده شده تفتیشات ادامه دارد.